خرمه‌ای که ترش رو شوی ز طعم او، شراب حب علی خور که طعم او عسلیست. هزار مرتبه شستن دهان به مشک و گلاب، هنوز نام تو بردن کمال بی‌ادبیست. هزار مرتبه گفتم تو را ایا دانا، که جانشین رسول خدا علی ولیست. علی جان ظهور خواست چوان مخزن خفی خدا، علی شد آینه مظهر جلی خدا. به وصف آن شه مردان همین بس است که است خدا ولی خلایق، علی ولی خدا. گشتیم به جان بنده مولای علی، هستیم همیشه شاد با یاد علی. یا علی چون سرو ولایت از علی ظاهر شد، کردیم همیشه ورد خود ناد علی. ای محبان علی خلد بر این جای شماست، جنت المأوا یقین دانید مأوای شماست. نیری خوف مکن صحن بهشت است گران، به محبان علی خلد بری ارزان است. یعنی که علی کاشف اسرار نهان شد، از صورت او سر خداوند عیان شد، از صورت او سر خداوند عیان شد. باز منال می رسد دیده شود چی می شود، جان نام خدا. ماه به سال می رسد دیده شود چی می شود. حالی که باغبان کند ریشه درخت پیر را، تازه نهال می رسد دیده شود چی می شود. صوفی خرقه پوش را زود جواب و رد مکن، صوفی خرقه پوش را زود قبول و رد مکن. حال به حال می رسد دیده شود چی می شود. افسر ارتش وطن شعله آتش وطن، گر به مدال می رسد دیده شود چی می شود. حالی که باغبان کند ریشه درخت پیر را، تازه نهال می رسد دیده شود چی می شود. سخت دلتنگ شدم خانه صیاد خراب، کاش روی قفسم جانب صحرا می بود. از بس که در گلستان ذوق اسیریم بود،
شکل قفس نهادم بنیاد آشیان را، بر افوگران مژگان برسان پیام ما را، که هنوز پاره دل دو سه بخیه کار دارد. قفس تنگ است و جان در بند و یاران در چمن سرخاش، بیای مرگ کین مرغ از فراق آشیان گرید. ز بس کز زنده قدر نیست بلخی در دیار ما، گروه بعد مرگ ما به مشت استخوان گرید. یک صلوات محمد. ترکا به جوش خم غدیر از نیاز بین، و از این نیاز مست شو و جان به ناز بینم. دست به خمز ساقی کوثر دراز بینم، پیمان کن و به گردش پیمان راست بینم. که از این خم است مستی ذرات کائنات، زین خم نخست باده به جام اراده شانده، و از وی فلک ستاده زمین افتاده شانده. آنگاه مست از او ملک از طبع ساده شانده، پس در کف رسل قدح زو نهاده شانده. تا دوست را حیات بود خصم را نماده، خم غدیر پر ز الهی شراب بینه، و از این شراب جان مخالف کباب بینه. آنند در این خمایت نیل الثواب بین، بر تکتیش ز خون و بسکتی زاب بینه. که انصاف و خمدوغات نکوداند از هدانده، بود این چونین مباه که